درود عزیزان، به ویدیو ببینیم یا نبینیم سریال مثل یک رویا خیلی خوش اومدین. قراره این سریال رو با هم دیگه ببینیم، بررسی کنیم، ببینیم که به چه صورته و چه نمره‌ای بهش میدیم. در مجموع قسمت اول مثل یک رویا شروع نسبتاً پرهیجانی داره. از همون ابتدا با چندین راز، خیانت و انتقام و شخصیت‌های مرموز سعی میکنه مخاطب رو درگیر کنه. شاید کمی از اتفاقاتش اغراق شده باشه یا اینکه زمان زیاد به نظر برسه. اما اگر از سریال‌های ترکی با داستان‌های پرپیچ و خم، رازهای خانوادگی و غافلگیری‌های پشت سر هم لذت میبرین، احتمالاً این سریال میتونه براتون جذاب باشه. اما اگر به دنبال یک داستان کاملاً واقع گرایانه و آروم هستین، شاید مثل یک رویا انتخاب خوبی براتون نباشه. سریال از جایی شروع میشه که آیدان سوار قایق تفریحی شه. به مانیکوریستش میگه به خاطر اشتباه هیچ کسی عذرخواهی نکن. داستان برمیگرده به چند مدت پیش که خودش هم توی شرایط اون مانیکوریست بوده. یه آرایشگاه کوچیک توی محله پایین داشته که البته شوهرش ریاست میکرده. عروسی یکی از پرسنله و همه دارن آماده میشن. یه دختری میاد میگه باید موهای منو درست کنی و من مصاحبه کاری دارم. آیدان موهای دختره رو درست میکنه و دختره میره سر قرار. در واقع این دختر با شوهر آیدان قرار داشته. شوهر آیدان یه مردیه که با دختره کم سن و سال چت میکنه و ازشون عکسای آنچنانی میگیره و باهاشون قرار میذاره و اتاق اجاره میکنه که باهاشون خوش بگذرونه. توی چت همه چیزو به این دختر گفته بوده که با مروه یکی از کارگرای آرایشگاه هم رابطه داره. دختره میگه من دختر آیتن هستم. همون زنی که 20 سال پیش ولش کردی. در واقع دختر تو هستم. ولی شوهر آیدان زیر بار این حرف نمیره و وقتی که میاد توی محله دختره هم به دنبالش میاد و شروع میکنه به سر و صدا کردن و همه رازا رو افشا میکنه. و میگه آیدان خانم به خاطر این مرد مامان منو بیرون کردین و جوابش رو ندادین. توی روز عروسی شما مادر من مرد و من رو به بهزیستی تحویل دادن. یکی از خرده شیشه هایی که با سنگ زده بوده شکونده رو بر میداره که بزنه به پدرش. ولی افه پسری که اونجا بوده و جزو تیم پلیس هستش خودشو میکشه جلو و میره توی دست اون. پلیس میخواد دختره رو ببره که افه دست دختره رو میکشه میبره اون برادر گوشش یه چیزی میگه و ردش میکنه که بره. آیدان میشینه کلی گریه میکنه و عکساشون رو از هم میپاشونه. بعدم میره سراغ دخترشون که اسمش سزن هست و خودش رو توی اتاق قایم کرده. تارق شوهر آیدان به قهوه خونه پناه برده و قایم شده. خواهرش میره بهش میگه تو باید بلند شی بیای با آیدان صحبت کنی و راضیش کنی که به مجلس عروسی بیاد و الان نباید طلاق بگیریم تا وقتی که ما بدهیامونو بدیم و بتونیم آرایشگاه رو به نام خودمون بزنیم. چیدم یه دوستی توی بیمارستان داره که باید حتما عمل بشه و به پول زیادی نیاز داره. همه توی عروسی منتظر آیدان هستن که به عنوان شاهد قرار بگیره. آیدان یه مقدار دیر میکنه و وقتی که میاد توی مجلس یادش میاد که خودش هم توی لباس عروس توی اون تالار بوده و مادر چیدم رو طبقه بالا دیده بوده. ولی بهش دروغ گفته بودن که اون زن یه نیازمنده و ما بهش پول میدیم که بره. بعد از اینکه مراسم عقد تموم میشه با ناراحتی از اونجا میذاره میره بیرون و میره سراغ افه و ازش کمک میخواد که چیدم رو براش پیدا کنه. چیدم به یه مهمونی اومده و از هر کسی یه لباسی و ساعتی و چیزی میدزده که بتونه وارد مهمونی بشه. با دوست پسر سابق دوستش صحبت میکنه و ساعت رو بهش میده که بفروشه و بتونن عمل دوستش رو انجام بدن. اونجا بادیگاردا میخوان بیرونش کنن که افه میاد با خودش میبرتش. توی اون عروسی یه شخصی به اسم امیر هستش که یکی از شخصیت‌های اصلی داستانه. افه چیدم رو میبره پیش آیدان و چیدم و آیدان شروع میکنن به حرف زدن و چیدم توضیح میده که برای مادرش روز عروسی آیدان چه اتفاقی افتاده. مادرش با اتوبوس داشته میرفته ادرمید که اونجا بیهوش میشه و میبرنش بیمارستان و وقتی هم که بچه به دنیا میاد بچه رو میبرن بهزیستی. چت‌های شوهر آیدان رو بهش نشون میده. آیدان به چیدم میگه اون ساختمون روبرویی رو میبینی؟
یه آرایشگری داره به اسم رویا خانم. من هر وقتی که از بازار برمیگردم و رد میشم فقط اینجا رو نگاه میکنم و آرزومه که یه روزی همچین جایی داشته باشم. من حتی از طارق هم بهتر بودم. اون آرایشگاه رو با پولی که توی مسابقه برنده شدم خریدیم ولی الان اون رئیس شده. اگه طارق توی زندگیم نبود من یه آدم خیلی بهتری میشدم. وقتی که چیدم داره با تلفن صحبت میکنه آیدان گوشواره‌هاشو میذاره توی کاغذ آرزوهاش رو میذاره توی کیف چیدم. صبح آیدان وقتی که میبینه دخترش به مدرسه نرفته سراغش رو از دختر عمش میگیره و اونا هم با دوز و کلک که طارق اینجا نیست میکشوننش به خونشون. مروه هم اومده که با طارق صحبت کنه که حالا که آیدان به مشکل خورده با طارق ازدواج کنه. وقتی که آیدان داره سر خواهر شوهرش داد و بیداد میکنه مروه رو اونجا میبینه و بهشون میگه که میدونه مروه و طارق با همدیگه در ارتباطن. خواهر شوهرش هم الکی مروه رو بیرون میکنه که یعنی من خبر نداشتم از این موضوع. آیدان میره سراغ دخترش سزن که باهاش صحبت کنه برن با همدیگه یه زندگی جدایی رو تشکیل بدن. ولی سزن دوست داره که پدر و مادرش کنار هم باشن و به خونهشون برگردن. موقع رفتن آیدان حلقش رو در میاره و میذاره روی میز و به طارق میگه ما دیگه از هم جدا میشیم. اگر تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم روشن کنین. دوست آیدان که با هم توی آرایشگاه کار میکردن خونه مادر شوهرش که یه اتاق خیلی کثیف و نامرتب هست رو برای آیدان جور میکنه که فعلا اونجا زندگی کنه و تصمیم میگیرن که با هم دیگه مرتبش کنن. یه مشتری به دوست آیدان فکریه زنگ میزنه که فردا توی قایق میخوایم آرایش بشیم. فکریه میگه من میرم وسایلمون از آرایشگاه برمیدارم و فردا با هم دیگه میریم اونجا. زینب دختر خواهر شوهر آیدان با افن نامزده و داره زخمای دیروز نامزدش رو پانسمان میکنه که به افن زنگ میزنن که مأموریت داری. آیدان و فیکو با همدیگه به سمت قایق میرن و اونجا آیدان با امیر آشنا میشه. وقتی که میبینه دکمه پیراهن امیر افتاده سعی میکنه اونو براش بدوزه و یکم با همدیگه صحبت میکنن. امیر از بوی موهای آیدان که بوی یاس میده خیلی خوشش میاد و آیدان میگه این یاس امین و دوله هستش. خودم پرورش میدم. اگر بخواین براتون میفرستم. وقتی آیدان میره طبقه پایین صدای ماشین پلیس میاد و همه جمع جور میکنن که قایم بشن. آیدان رو میبینه و سعی میکنه که یه کاری کنه که پلیسا اونو نبینن. امیر یه کیسه کوچیک میندازه توی کیف آیدان و قایم میشه. وقتی آیدان میاد خونه کیفشو باز میکنه اون کیسه رو پیدا میکنه و میبینه که توش پر از الماسه. امیر با یه شماره ناشناس بهش زنگ میزنه و میگه اون کیسه دست شما امانته. فردا صبح ساعت 10 هتل سولار باشین. بعدم امیر توی کلانتری گوشی رو میذاره لای یه نون ساندویچی و میگه ببرینش برای فلانی. صبح آیدان آماده میشه که بره هتل. هم میاد بهش سر بزنه که ببینه چیزی کم و کسر نداره و اصرار میکنه که من میرسونمت. آیدان سر راه پیاده میشه و یه ماشین میگیره و میره هتل. کارگزار امیر هم توی هتلی که مراقب باشه. 2 نفر میان آیدان رو میبرن سر یه میزی و کارشناسا الماسا رو بررسی میکنن و بدون اینکه هیچ حرفی بزنن یه کیف سامسونت میذارن جلوی آیدان و میذارن میرن. آیدان که نمیدونه با اون کیف باید چی کار بکنه یکم اونجا میمونه و بعد تصمیم میگیره که کیفو با خودش ببره. میره توی اتاق کارمندا و یه کلاه برمیداره میذاره روی سرش و یه کوله هم که پولا رو توش بریزه. کارگزار امیر هم رفتن آیدان رو میبینه. دوست پسر دوست چیدم به چیدم زنگ میزنه و میگه نتونستم اون ساعت رو بفروشم. ساعت قلابی بوده. در واقع ساعت رو فروخته و پولش رو برای خودش برداشته. چیدم وقتی که میرسه به خونه آیدان میبینه که سزن اونجاست و یکم با همدیگه بگو مگوشون میشه. وقتی هم که آیدان میرسه سزن از سر و وضع اون خونه و اینجور چیزا ایراد میگیره و ناراحته و با مادرش بحثش میشه و میذاره میره. آیدان به چیدم میگه وایسا برات غذا بیارم. وقتی که داره میزو میچینه متوجه میشه که چیدم نیست و اون پولا هم نیست. چیدم پولا رو برداشته و برای بچه‌های کار یه مقدار غذا میخره و یه مقداری از پول رو هم به دکتر بیمارستان میده. به دوست پسر دوستش زنگ میزنه که برای من یه قایق جور کن میخوام فرار کنم. وقتی که به اسکله میرسه پولا رو نشون پسره میده و میگه من میدونم که تو داری سر منو کلا میذاری و
پا میذاره به فرار و پسرم به دنبالش. چیدم میرسه به خیابونی که پلیسا توش هستن. میره با اونا انگلیسی صحبت میکنه و میگه من مهاجر هستم که بتونه از دست پسر فرار کنه. وقتی به بیمارستان میرسه یکم با دوستش که بیهوشه صحبت میکنه و وقتی کیفشو باز میکنه گوشواره‌های آیدان رو داخل کاغذ آرزوهای آیدان میبینه و یه تصمیمی میگیره. شبونه سزن به بیمارستان اومده و یکی از پرسنل میکشتش کنار و گوشی و میذاره کنار گوشش. از اون ور خط یه پسری به اسم برگ به سزن میگه بیشتر از این دردسر درست نکن و بیا برو بیرون. در واقع اتفاقی که برای دوست چیدم افتاده بوده تقصیر سزن و برگ بوده. صبح چیدم از محضر میاد بیرون و به آیدان زنگ میزنه و آیدان بهش میگه چرا پولا رو برداشتی؟ اون پولا مال من نبوده، مال یه نفر دیگه ای بوده. اون آدمای خطرناکی هستن. آدمای امیر هم میان بهش میگن که اون زنه سر قرار نرفته که پولا رو پس بده. آیدان میره سر قرار پیش چیدم و اونجا متوجه میشه که چیدم اون آرایشگاه بزرگی که همیشه آیدان آرزوش رو داشته براش خریده و بهش میگه بیا اینجا کار کن و پولدار شو. آیدان شروع میکنه با چیدم دعوا کردن و همون موقع هم امیر سر میرسه. چیدم به امیر میگه این پولو نمیتونیم برگردونیم ولی شما میتونین منو بکشین. حتی اگر آیدان رو هم بکشین برام مهم نیستش. همون موقع به آیدان تلفن تصویری میشه و آیدان میفهمه که آدمای امیر رفتن بالا سر شوهرش و حسابی کتکش زدن. امیر میگه من از پلیس نمیترسم. دیروز پلیس پیش من بود ولی من امروز اینجا هستم. یه پیام جدید برای آیدان میاد که عکس دخترش رو براش فرستادن. امیر میگه خب خانوما حالا چیکار کنیم که مشکل رو حل کنیم؟ دوستان عزیزم مرسی از همراهیتون که تا اینجا ویدیو رو دیدین. برای قسمت اول من فعلا بهش نمره 7.5 از 10 رو میدم. شروعش کنجکاوی برانگیزه اما برای اینکه مطمئن بشیم که سریال واقعا ارزش دنبال کردن داره یا نه باید قسمت‌های بعدی رو ببینیم. دوست دارم نظر شما رو راجع به این سریال بدونم. حتما توی کامنت ها بهم بگین. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.